به نام خدا. سلام. امیر جعفری هستم و قراره توی این ویدیو به این سوال جواب بدم که مجازی سازی یا ویرچوالایزیشن چی هست و چه مزایا و کاربردهایی داره. برای رسیدن به جواب این پرسش ها این ویدیو رو تماشا کنید. تعریف های مختلفی برای مجازی سازی ارائه شده. در تعریف های آکادمیک و رسمی، مجازی سازی انتزاعی از منابع کامپیوتری عنوان شده و در تعاریف فنی و کاربردی به ارائه نرم افزاری سرویس هایی که توسط سخت افزارهای خاص ارائه میشه مجازی سازی گفته میشه. به عبارت دیگه مجازی سازی این امکان رو میده که سرویس هایی که قبلا لازم بود تا برای ارائه اونها سخت افزارهای خاصی خریداری بشن رو بتونیم با استفاده از راهکارهای نرم افزاری و بر روی سخت افزار یا کامپیوترهای معمولی ارائه بکنیم. مجازی سازی از کجا شروع شد و چه مسیری رو پشت سر گذاشت تا به اینجا برسه؟ در دهه 1960 شرکت IBM به عنوان پیشگام مجازی سازی برای به حداکثر رسوندن استفاده از مین فریم های گران قیمتی که اون زمان وجود داشت، سیستم عامل های CP40 و CP67 رو معرفی کرد. این سیستم عامل ها به چندین ماشین مجازی اجازه میدادند تا همزمان روی یک مین فریم اجرا بشن و کاربرها میتونستن محیط های ایزوله‌ای رو روی یک ماشین داشته باشن. به این ترتیب IBM به طور رسمی مفهوم ماشین مجازی یا ویرچوال ماشین رو وارد دنیای کامپیوتر کرد. در دهه 1970 به همت IBM شاهد پیشرفت‌های ابتدایی در حوزه مجازی سازی بودیم. IBM سیستم عامل VM 370 رو برای استفاده در مین فریم های سیستم 370 ارائه کرد. این سیستم عامل با اشتراک گذاشتن منابع سخت افزاری مین فریم بین کاربرها ضمن حفظ محرمانگی محیط های کاربری کارایی ماشین های فیزیکی رو افزایش میداد. دهه 1980 با محبوب شدن رایانه های شخصی مجازی سازی به حاشیه رفت. رایانه های شخصی مقرون به صرفه و به اندازه کافی قدرتمند بودند که اجرای برنامه ها بدون نیاز به کامپیوترهای گران قیمت و مجازی سازی رو انجام بدن. به این ترتیب تولید ماشین های گران قیمت مثل مین فریم ها که میتونستن همزمان به افراد متعددی سرویس بدن به حاشیه رفت. دهه 1990 رو میشه به عنوان طلوع مجازی سازی x86 عنوان کرد. شرکت VMware در سال 1999 VMware ورکستیشن رو معرفی کرد که اولین محصول تجاری بود که مجازی سازی رو بر روی کامپیوترهایی که بر پایه معماری x86 بودن ارائه میکرد. این محصول اجازه میداد تا چند سیستم عامل به طور همزمان روی یک کامپیوتر اجرا بشن. به این ترتیب مجازی سازی دوباره مورد توجه قرار گرفت. دهه 2000 سالهای رشد و گسترش مجازی سازی بود. در سال 2001 شرکت VMware ESX سرور رو به عنوان راهکاری برای مجازی سازی سرورها منتشر کرد و برای این نوع نرم افزار عنوان هایپروایزر رو انتخاب کرد. ارائه این محصول انقلابی در افزایش بهره‌وری در مراکز داده بود. در ادامه مایکروسافت در سال 2003 با ویرچوال سرور وارد فضای مجازی سازی شد و در سال 2008 با استفاده از هایپر-وی مجازی سازی رو در سیستم عامل ویندوز ارائه کرد. در سال 2005 هایپروایزر زن به عنوان اولین هایپروایزر اوپن سورس معرفی شد و در سال 2006 آمازون EC2 رو راه اندازی کرد که گامی بزرگ در ارائه سرویس های ابری و ارائه ماشین های مجازی از طریق اینترنت بود. با توجه به فوایدی که مجازی سازی داشت، در دهه 2010 به مسئله اصلی در مراکز داده و سازمان‌ها تبدیل شد. این موضوع باعث پیدایش راهکارهای جدیدی در این حوزه شد. در سال 2010 اوپن استک به عنوان یک پلتفرم رایانش ابری متن باز معرفی شد. این پلتفرم از مجازی سازی برای راه اندازی سرویس‌هایی در مقیاس بزرگ استفاده می‌کرد. در سال 2011 VMware محصول vSphere 5 رو معرفی کرد که نوآوری‌های جدیدی در حوزه زیرساخت‌های مجازی سازی ارائه می‌کرد و در سال 2013 فناوری‌های کانتینر سازی ارائه شد که یک راهکار سبک، کارآمد و قابل حمل بود. دهه 2020 دوره مدرن سازی مجازی سازی هست. تو این دوره کانتینرها و معماری میکروسرویس به اجزای اصلی سرویس‌های ابری تبدیل شدند و در خیلی از موارد جایگزین استفاده از ماشین‌های مجازی شدند.
در حال حاضر سرویس های تجاری که توسط شرکت های پیشرو مثل VMware و مایکروسافت ارائه میشه به شدت متمایل به کانتینر سازی هست و این فناوری رو میشه در خیلی از کاربردها به عنوان جایگزینی برای ماشین های مجازی دونست. از انواع مجازی سازی میتونیم به این موارد اشاره کنیم. مجازی سازی سخت افزار که بیشتر به عنوان مجازی سازی سرور شناخته میشه و قبلتر هم به اون اشاره کردیم، یعنی نمونه های نرم افزاری از سخت افزارهای فیزیکی خاص رو روی یک ماشین مجازی ایجاد کنیم. این نوع مجازی سازی به 3 نوع تقسیم میشه که به این ترتیب هستن: فول ویرچوالایزیشن که توی اون سیستم عامل‌های معمولی رو روی سخت افزارهای معمولی به عنوان ماشین مجازی یا VM اجرا میکنیم. پارا ویرچوالایزیشن که توی اون سیستم عامل مهمان برای برقراری ارتباط با هایپروایزور اصلاح شده. و نوع سوم هاردور اسیستد ویرچوالایزیشن هست که توی اون سخت افزار امکانات خاصی برای اجرای هایپروایزور داره و در واقع سخت افزارها برای استفاده به عنوان هاست طراحی شدن. مجازی سازی نرم افزار بر ایجاد محیط‌های مجازی برای برنامه‌ها و سیستم عامل‌های سمت کاربر تمرکز داره و خودش به 2 دسته تقسیم میشه. اپلیکیشن ویرچوالایزیشن به برنامه‌ها اجازه میده تا در محیط‌های ایزوله مستقل از سیستم عامل اصلی اجرا بشن و برنامه‌هایی رو اجرا کنن که ممکنه با سیستم عامل کاربر سازگار نباشه. و دسکتاپ ویرچوالایزیشن که دسترسی از راه دور به محیط‌های دسکتاپ که روی سرورهای متمرکز میزبانی شدن رو برای کاربرها فراهم میکنه و به سازمان‌ها اجازه میده تا محیط‌های دسکتاپ رو به طور مؤثرتری مدیریت کنن و ایمن نگه دارن. مجازی سازی شبکه شامل راهکاریه برای ایجاد چندین شبکه مجازی که به طور مستقل عمل میکنن اما روی یک زیرساخت فیزیکی هستن. این تقسیم بندی مدیریت شبکه و امنیت رو بهبود میده و تخصیص منابع رو پویا میکنه. مجازی سازی فضای ذخیره سازی چندین دستگاه ذخیره ساز فیزیکی رو به صورت یک ویرچوال پول ارائه میکنه. این روش مدیریت ذخیره سازی رو ساده تر میکنه و امکاناتی رو برای بالا بردن ضریب اطمینان ذخیره سازی فراهم میکنه. برای اجرای مجازی سازی به ابزارهایی نیاز داریم که مهمترین اونها هایپروایزور هست. به عبارت خیلی ساده، هایپروایزور چیزی هست که مجازی سازی رو انجام میده. پس میشه گفت حیاتی ترین بخش مجازی سازیه. هایپروایزورها 2 نوع هستند. هایپروایزور تایپ 1 یا نوع 1 که مستقیما روی سخت افزار فیزیکی نصب میشه. اصطلاحاً به این روش که نرم افزار مستقیما روی سخت افزار اجرا میشه، بیر متال گفته میشه. این نوع هایپروایزور در محیط‌های عملیاتی و مراکز داده استفاده میشه و مهمترین اونها ESXi از شرکت VMware هست. هایپروایزورهای نوع 2 یا تایپ 2 به تنهایی روی سخت افزار اجرا نمیشن و برای نصب اونها لازمه که ابتدای سیستم عامل روی سخت افزار مورد نظر نصب بشه و بعد هایپروایزور نوع 2 توی محیط سیستم عامل نصب بشه. این هایپروایزورها راه اندازی راحت تری دارن ولی به دلیل عدم استقلال از سیستم عامل و سربار ناشی از اجرای سیستم عامل توی محیط‌های عملیاتی مورد استفاده قرار نمیگیرن و بیشتر کاربردهای تست و آزمایشگاهی دارن. از مهمترین اونها میشه به VMware Workstation و Oracle VirtualBox اشاره کرد. وقتی زیرساخت مجازی سازی رو برای یک مرکز داده یا یک سازمان فراهم می‌کنیم، علاوه بر هایپروایزور، نیاز به ابزارهای دیگه‌ای برای مدیریت زیرساخت مجازی سازی داریم. این ابزارها دسته‌بندی‌های مختلف و تنوع زیادی دارند که از مهمترین اونها میشه به ابزارهای مدیریت محلی یا Native Virtualization Management Tools مثل VMware vCenter یا Microsoft System Center Virtual Machine Manager اشاره کرد. دسته دیگه ابزارهای مدیریت مجازی سازی کراس پلتفرم هستند که برای مدیریت هایپروایزور و پلتفرم‌های مختلف توی یک محیط واحد استفاده میشن، مثل VMware Area یا SolarWinds Virtualization Manager که برای مدیریت محیط‌های VMware و Hyper-V به طور متمرکز استفاده میشه. از ابزارهای دیگه‌ای هم که توی این زمینه ارائه شدن میشه به ابزارهایی برای اتوماسیون فرآیندها یا ابزارهایی برای مدیریت زیرساخت‌های ابری اشاره کرد. همونطور که اشاره شد، فناوری‌های کانتینر سازی رویکرد جدیدی در حوزه مجازی سازی هستند. کانتینرها با اجازه دادن به برنامه‌ها برای اجرا در محیط‌های ایزوله جایگزین مناسبی برای ماشین‌های مجازی هستند.
این رویکرد مجازی سازی سبک وزن رو ارائه میکنه که همزمان با حفظ ایزوله بودن برنامه‌ها، پیاده سازی و مقیاس پذیری سریعتر رو امکان پذیر میکنه و با توجه به اینکه سربار ناشی از سیستم عامل رو کاهش میده، باعث افزایش بهره‌وری میشه. مجازی سازی چه فوایدی داره؟ با اجرای چند ماشین مجازی یا VM روی یک سخت افزار فیزیکی، استفاده از منابع به حد اکثر میرسه و میتونیم به جای خرید چند سرور فیزیکی تنها با یک سرور چند سرویس رو به صورت ماشین‌های مجازی اجرا بکنیم. کاهش استفاده از سرور فیزیکی باعث کاهش هزینه‌های سرمایه‌ای و عملیاتی میشه. به این ترتیب هزینه‌های نگهداری و پشتیبانی، مصرف انرژی و سرمایه‌های انسانی کاهش پیدا میکنه. با استفاده از مجازی سازی در صورت بروز حادثه، بازیابی سرویس ها بسیار راحت تره. میتونیم VM ها رو روی یک میزبان جدید به سرعت اجرا کنیم. همچنین تهیه نسخه پشتیبان از VM و بازیابی پشتیبان روش های متنوع و راحتی داره. یکی از مهمترین امکاناتی که بستر مجازی سازی در اختیار ما قرار میده اسنپ شات هست. ایجاد اسنپ شات و بازیابی اون خیلی سریع و آسونه و در کوتاه‌ترین زمان میتونه یک سرور رو به حالت عملیاتی برگردونه. جداسازی سرویس ها و اجرای اونها روی ماشین های مجزا ایمنی رو افزایش میده. از طرفی ایجاد نسخه های متعدد از یک سرویس با ایجاد افزونگی باعث ارتقاء امنیت و قابلیت اطمینان سرویس میشه. همچنین مجازی سازی این امکان رو به ما میده که به سرعت با تغییر مقیاس سرویس ها استفاده از منابع رو کارآمد کنیم. هر کجا منابع بیشتری نیاز باشه میتونیم منابع رو افزایش بدیم و هر کجا منابع بی استفاده هستند میتونیم منابع رو کم کنیم و از همه مهمتر همه این فرآیندها رو میشه به صورت خودکار درآورد. توی این ویدیو سعی کردم به صورت خیلی خلاصه شما رو با مفهوم مجازی سازی آشنا کنم. به زودی ویدیوهای بیشتری در این حوزه در اختیار شما قرار میدم که به صورت تخصصی مباحث مجازی سازی رو از مبتدی تا پیشرفته آموزش میدن. با ما همراه باشین.